به خبرهای اقتصادی خوش آمدید. چگونگی اقتصادی هرات در سال 1394 مانند سالهای گذشته نبود، همراه با امیدواری ها به پایان رسید. از یک سو آغاز آبگیری بزرگترین پروژه این ولایت یعنی بند سلما مردم را امیدوار به آینده کرد و سوی دیگر کلنگ آغاز به کار خط لوله گازی تاپی به زمین زده شد که بخشی از آن از هرات می‌گذرد. همچنین مسئولان در اتحادیه صنعتگران خبر از رونق یافتن کارخانه های شرکه صنعتی را دادند، ولی در این میان نوسان ارز خارجی به ویژه دلار بازرگانان و مردم را زیر فشار قرار داد. همکارم آصف جاهد نگاهی گذرا به مهمترین رویدادهای اقتصادی سال 1394 انداخته است. خوشترین رویدادی که هراتیان را هیجان زده کرد، آغاز آبگیری بند سلما و شمارش معکوس به بهره برداری سپرده شدن آن در سال 94 بود. آنگونه که مقام ها در وزارت انرژی و آب کشور وعده دادند، این بند در ماه های نخست سال 95 رسما افتتاح می شود. با پخش چنین خبرهایی مردم هرات هم به گونه های گوناگون از کشور هند که 300 میلیون دلار هزینه کرده تا این بند ساخته شود سپاسگزاری کردند. بند سلما هم نامش به بند دوستی افغانستان و هندوستان دگر شد. بهره برداری از این سد بیگمان بزرگترین رویداد اقتصادی سال نو است. پلان ما این است که اگر تانسته باشیم بعض مشکلات در مسیر انتقال برق، در لاین برق داریم، اگر اون مشکلات حل شود پلان داریم که باید در نوروز افتتاح شود. افتتاح به این معنا که عملا برق ازی باید به هرات و به ولسوالی ها البته کم زمانگیر خواهد بود، چون شبکه های توزیعی به ولسوالی ها هنوز آماده نشده، البته به هرات باید به بهره برداری برسد. دستی نشدن قرارداد خط لوله گازی تاپی که بخشی از آن از هرات می‌گذرد هم رویداد بزرگ اقتصادی برای این ولایت به شمار می‌رود. کشورهای ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هندوستان گویا عزم خود را جزم کردند تا این خط لوله‌ای که دهه‌ها پیش سخن از آن گفته می‌شد، اکنون کارش آغاز شود. گذر این خط لوله از این کشورها که به گونه‌ای با هم کشمکش سیاسی دارند، باره‌ای ویژه است. این خط لوله همچنین می‌تواند کاریابی برای جوانان بیکار باشد. پروژه تاپی یک فرصت بسیار فوق‌العاده را برای ایجاد شغل در ولایاتی که از اوی پایبلین تیر میشه ایجاد کرده و ما جدا از دولت مرکزی و مسئولینی که در این بخش مسئولیت دارم خواهشمندیم که کارگرا و کادرهای تخصصی را که در این پروژه استخدام میکنن از محل استخدام کنن تا هم در تامین امنیت از او و هم در استفاده بهتر و حفاظت بهتر از او نقش بسزایی داشته باشه. شهرک صنعتی هرات که این ولایت را به قطب اقتصادی دگر کرده، در این سال ناهمسو با سالهای پیش اندکی چرخ کارخانه هایش به گردش افتاد. به باور مسئولان اتحادیه صنعتگران این ولایت، کم کم زمینه ها برای رشد این شهرک فراهم شده و اکنون شمار کارخانه های فعال از کمتر از 200 کارخانه به 280 رسیده است. همچنین آنان پافشاری می کنند که اکنون زمان سرمایه گذاری در تنها شهرک فعال کشور است، ولی کارشناسان اقتصادی میگویند که نیاز است دولت بیشتر سرمایه گذاران را پشتیبانی کند. بحث سیستم های بانکیه که قرضه های وافر باید به اختیار تجار و سرمایه گذاران بگذاره با فیصدی رپ پایینه که متاسفانه در افغانستان فیصدی رپ بسیار بالایه. یعنی تاجر و صنعتگر به سختی میتونه که از بانک قرض بگیره و بتانه امو مفاد بانکر پرداخت بکنه. ولی یکی از مواردی که بازار نچندان گرم هرات را آشفته کرد، نوسان و بالا رفتن ارزش ارز خارجی به ویژه دلار آمریکایی در برابر افغانی بود. هر دلار آمریکایی در این سال از 50 افغانی خود را به مرز 70 افغانی رساند و در این روزهای پایانی سال 94 همواره در نوسان به سر برد. کارشناسان اقتصادی از این باره بارها ابراز نگرانی کردند. بازاریان هم سردرگم بودند که به کدام نرخ کالای خود را به فروش برسانند. نبود کار در زیر ساخت ها برای ایجاد کار، مصرفی بودن کشور و همچنین بیرون شدن دلار از سوی مهاجران از جمله دشواری های بزرگ در این زمینه خوانده می شد.
پروژه اقتصادی نداریم، کشور کشور مصرفیه و هر چی که از خارج میاره در مقابل دلار میاد، دینتیم که ما میخریم چون به دلار میخریم، نقد نگاه داخلی ما کم میشه و خارج از میره، به می خاطره که یک تاثیر بسیار منفی و ناپایدار به اون به سطح داخلی افغانستان به خصوص در بازار افغانستان به وجود میاد. باید دید که در سال نو چگونگی سیاسی به ویژه روند گفتگوهای صلح که پیوندی مستقیم به اقتصاد کشور دارد به کجا خواهد کشید. همچنین چه پروژه های دیگری برای رشد اقتصادی روی دست گرفته خواهد شد.